اگه زبان آموز هستین و میخواین آیلتس بدین، من میخوام تو این ویدیو دست بذارم روی بزرگترین دغدغه‌تون. حالا بزرگترین دغدغه‌مون معمولاً چیه؟ اینکه از کجا شروع بکنم، به کجا برسونم، چجوری این زمان رو مدیریت بکنم. این مابینم معمولاً یک چند ساعتی رو خیره میشیم به سقف، نمیدونیم از کدوم جزوه‌مون شروع کنیم، کدوم مهارت رو اول بخونیم، یک کلی وقت رو هم همین وسط هدر میدیم. درود بر شما، من فریما هستم، مدرس زبان انگلیسی و توی چنلم قراره شما رو تست وایز بکنم. قراره بهتون بگم که هر مهارتی رو چجوری یاد بگیرید، ولی خب داستان این ویدیو فرق میکنه. اینجا میخوام بهتون رود مپ بدم. حالا این رود مپ چیه؟ رود مپ میتونه گاهی اوقات خیلی مهمتر باشه حتی از اون دانشی که ما داریم، حتی از اون تست وایز بودنه. چرا؟ برای اینکه زمان ما رو مدیریت میکنه. شما به یک نقشه راه نیاز دارین بدونین که از کجا باید شروع بکنید. ما فرض رو بر این میذاریم که شما زبان عمومیتون رو بستین و خب این بستین برای هر کسی میتونه متفاوت باشه، بسته به اون نمره‌ای که در آخر بهش نیاز دارین. مثلا اون کسی که میخواد 6 بگیره تا اینترمدییت خودش رو میخونه. پس اینجا تو این زمانی که میذاریم، تو این رودمپی که داریم بهتون نشون میدیم، زبان عمومی مطرح نیسته. شما باید خودتون رو قبلا جمع کرده باشین. ولی خب فرض کنیم که زبان عمومی رو خوندیم، وقت آزمون و خطا نداریم، باید یک راهی رو بریم که 100 نفر دیگه رفتن، جواب داده، نمره‌ای که میخواستن رو گرفتن. چون آیلتس سرنوشت سازه، الانم که دیگه انقدر گرون شده نمیتونیم بریم 10 بار آزمون بدید. پس از وقتتون به بهترین شکل ممکن استفاده بکنید. تو این مسیر خب قطعا بعضیا کلاس میرن که خب برای اونها مدرسشون بهترین رودمپ رو بهشون ارائه میده، ولی برای تویی که میخوای سلف استادی بکنی و خب نیاز داری به یک منتور، من اینجا هستم. راه رو بهت نشون میدم، همین مسیر رو پیش برو. با ویدیوهای بعدی حتی میتونی رو اسکیل ها هم کار بکنی که به اون چیزی که میخوای برسی. من فرض رو برای این میذارم که 6 ماه دیگه قراره آزمون بدی، فرق میکنه آکادمیک یا جنرال، و میخوایم برای 6 ماه دیگه آماده بشیم و این نقشه راه قراره تو این بازه زمانی چیده بشه. برای اینکه یکم کار بخواد راحت تر باشه و بتونیم یک دید بهتری داشته باشیم، این زمانها رو بازه های 2 ماه تقسیم میکنیم. ماه اول و دوم رو با ریدینگ و لیسنینگ شروع میکنیم. از اینجا رو سعی کنین خیلی با دقت گوش بدین. اگه نیازه یک برگه‌ای بردارین، نوت برداری بکنید حتما، چون بعداً قطعاً به دردتون میخوره. با ریدینگ و لیسنینگ شروع میکنیم. نیاز نیست اوایل بخوایم خیلی فشار آزمونی روی خودمون بذاریم. با سبک سوال ها میخوایم آشنا بشیم، هم ریدینگ و هم لیسنینگ. به اینکه چقدر دارم اشتباه تست میزنم هم کاری ندارم. سعی میکنم دور ریدینگ های آیلتس تمرین انجام بدم، متن ها رو بخونم، یکم با سیستم متن ها اصلا آشنا بشم. در کنارش تد تاک گوش کنم، پادکست گوش کنم. قطعاً کتاب Vocabulary for IELTS رو برای تقویت لغت هامون خوندیم، ولی خب اگر جایی یه وقت لغتی دیدیم که برامون جالب و ناآشنا بود، قطعاً روش کار میکنیم. گفتم اینجاها به خودمون سخت نمیگیریم، بیشتر داریم سعی میکنیم با فضای آزمون بخوایم آشنا بشیم. هر کاری که اینجا انجام میدیم بیس میسازه. برای کی؟ برای وقتی که قراره رایتینگ بنویسیم. ماه اول دوم که گذروندیم، وارد ماه سوم و ماه چهارم میشیم. قسمت یک کوچولو سخت کار، تسک 1 و تسک 2 رایتینگ. اوایل قراره بیشتر بشینیم تمپلیت های رایتینگ رو ببینیم، چون قبلا نشستیم ریدینگ خوندیم، تد تاک کار کردیم، یکم اون فضای آکادمیک رو میدونیم چه شکلیه. پس وقتی که الان داریم تمپلیت ها رو میخونیم، اونقدر برامون فضای عجیبی نیستش. سعی میکنم تو سمپل های رایتینگی که میخونم ایده برداری بکنم، الگو برداری بکنم، ولی حفظ نمیکنم چیزی رو. حفظ کردن به دردتون نمیخوره. شاید حالا یاد گرفتن یک سری فریز، اکسپرشن بخواد به ما کمک بکنه، ولی حفظ یک سری متن که آقا اگه این سوال آزمونم بشه بخوام همچین چیزی رو دقیقاً بیان بنویسم، نه تنها جواب نمیده، بلکه فقط داره وقت شما رو میگیره.
توی این ماه 3 و 4 هم تو قالب آزمونی رایتینگ تسک 1 و تسک 2 می نویسیم تو هر زمانی که اصلا میتونیم. تو 40 دقیقه نیازی نیستش، توی 1 ساعت، توی 2 ساعت. هدف اینه که من بخوام یاد بگیرم. ولی الان اینجا اون وقتیه که باید ریدینگ لیسنینگ رو تو قالب آزمونی کار کنی. چجوری؟ کتاب کمبریج برمیداری، تست میزنی، توی قالب زمان تست میزنی. وسط تست پا نمیشه جواب چک بکنی. در نهایت ایرادهای خودت رو پیدا میکنی و سعی میکنی رو اون ایرادها کار کنی. اینم از ماه 3 و 4. میریم سراغ ماه 5 و 6. طبیعتاً اینجور موقع‌های کم استرس کار هم بالا اومده و خیلی نزدیک به آزمون هم هستیم. چی کار باید بکنیم؟ ادامه تست های ریدینگ و لیسنینگ که قطعاً هست توی کارمون تست میزنیم، چک میکنیم ببینیم نمره هامون چجوری، آیا پیشرفتی داره یا نه. تسک 1 و تسک 2 رایتینگ اینجا میاد تو قالب آزمون. یعنی چی؟ یعنی تو قالب یک زمان خاص خودش، تعداد لغت خاص خودش. به خودم سخت میگیرم. اینجاها دیگه نه با خودم شوخی بخوام بکنم، دیگه نزدیک آزمونم، باید بتونم خیلی راحت کامل آماده بشم برای اون چیزی که میخوام. شروع میکنم به اینکه بخوام سپیکینگ کار کنم، سمپل های سپیکینگ رو بخونم و طبیعتاً نیاز دارم در این مرحله به یک مدرس که گاهی اوقات بخواد من رو تصحیح بکنه. قطعاً چیزهایی مثل چت جی پی تی میتونن کمک کنن، ولی بچه‌ها مدرس در نهایت تو اسپیکینگ نیازه که بخواد ایرادهاتون رو بگیره، بهتون بگه چه جوابهایی میتونه عمل کرده بهتری سر آزمون داشته باشه. توی این مرحله شما میتونید از اپ هایی مثل IELTS اسیستنت کمک بکنید، چون توش سوال های IELTS هست. بخونید، سمپل ها رو ببینید، سعی کنید تقلید بکنید ولی حفظ نکنید. قطعا حفظ نکنید، ایده بردارید ازشون و سعی کنید که اینا رو بر خودتون مرور بکنید. این رایتینگ هایی که نوشتین، همون تسک 1 و 2 که تو قالب آزمونی هم نوشتین، توی اون زمان مشخص هم نوشتین، اینا رو باید تصحیح کنید. حالا اوایل بدین به سایت های مثل گرامرلی، بدین چت جی پی تی، ولی در نهایت یک مصحح باید تصحیح کنه. جدی بگیرید اینو. میدونم هزینه بره، هزینه هاش این روزها واقعا بالاست، ولی واقعا میارزه. شما نیاز دارین بدونین که دقیقاً نمرتون چقدره و این کار رو فقط یک مصحح میتونه بر شما انجام بده. بعد از اینکه همه این کار رو انجام دادید، ریدینگ، لیسنینگ، سپیکینگ، رایتینگ، همه رو کار کردید، کتاب کمبریج رو باز میکنید. این بار به شکل کامل یک آزمون میدید، نه 1 بار، نه 2 بار، 10 بار. سعی کنین آزمون‌های ریسنت رو هم بیاین بدین. مثلا برای اون اوایل که داشتین تمرین میکردین، کمبریج های قدیمی هم خب خوبه، منبع خوبیه، به درد میخوره، ولی اواخر سعی کنید اون آزمون‌های ریسنت رو بیاین بیشتر روش کار بکنید. بعد از اینکه چندین بار توی اون زمان آزمون این کار رو تکرار کردین، قطعاً باید یک آزمون ماک بدید. آزمون ماک چیه؟ یک آزمون آزمایشی آیلتس که دقیقاً توی فضای مشابه آیلتس قرار میگیرید، یک امتحان میدید، نمره‌ای که در نهایت میگیرید رو بهتون میگن و خب بهتون کمک میکنه که روز آزمون طبیعتاً استرس کمتری رو بکشید. البته اگر آدم استرسی هستید میتونه بهتون کمک بکنه. اگر نه، به نظر من تجربه جالبیه. چرا که نه؟ تبریک میگم بهتون. بعد از انجام دادن همه این کارها شما آماده این که آزمونتون رو بدین و سرنوشت خودتون رو بسازین و قطعاً مسیر سختی رو پیش رو گذاشتین و الان میتونید لذت ببرین از نمره‌ای که گرفتین. مرسی که تا اینجا ویدیو کنار من بودین. اگر از این ویدیو لذت بردین، لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید، برام کامنت بذارین، این ویدیو رو لایک بکنید. اگه دوست داشتین، آدرس اینستاگرام من این آدرس هستش که میتونید منو فالو بکنید. اونجا هم محتواهای مختلفی میذارم که برای کسایی که میخوان آیلتس بدن قطعاً میدونم نیاز میشه. ممنون که همراه من بودید. زنده باشید.